با درود به همه شما خواهران عزیزم که از آلبانی، از سایر کشورهای اروپایی، آمریکا، کانادا، استرالیا، آسیا و کشورهای عربی در اینجا حضور دارید. همچنین درود میفرستم به خواهران عزیزم، اعضای خانواده بزرگ مقاومت. یک به یک همگی به اشراف 3 خوش آمدید. به اعضای شورای مرکزی سازمان مجاهدین که در این اجتماع حضور دارید، به همه شما درود میفرستم. چنین اجتماعی معمولاً در روز جهانی زن برگزار میشه، اما هر جا که زنان گرد هم میان و درباره رسالتشون برای آزادی و برابری صحبت میکنن، همون روز زنه. این واقعیت به خصوص در مورد زنان ایران صدق میکنه، چون در برابر رژیمی مرتجع و بنیادگرا مقاومت میکنن که زن ستیزی بارزترین ویژگی اونه. پیش از حاکمیت این رژیم، زنان در ابعاد گسترده در قیام ضد سلطنتی حضور داشتند. این بیانگر جهشی در جایگاه زنان و نقش مبارزاتی اونها بود. حضور گسترده زنان در انقلاب ضد سلطنتی از سوابق و زمینه‌های مبارزاتی مهمی برخوردار بود. مشخصاً در دهه 50 زنان پیشتاز در مبارزه انقلابی علیه شاه فعالانه شرکت داشتند. پیشتازانی همچون فاطمه امینی، مرضیه اسکویی، اعظم روحی آهنگران و اشرف رجوی از زنان برجسته این مبارزه بودند که با فداکاری بسیار راه انقلاب رو گشودند. اما رژیمی که بعد از اون به حاکمیت رسید یک استبداد مذهبی زنستیزه. وقتی در سال 57 رو کار اومد، درست مثل این بود که سدی در مقابل رود خروشان حرکت و پیشروی زنان گذاشته شد. من بسیاری لحظه ها و روزهاش رو به یاد دارم. انگار 2 نیروی دشمن در میدان جنگ به هم رسیده بودند. دشمنی آخوندها با زنان و بیزاری و بی‌اعتمادی زنان نسبت به رژیم جدید از فردای به قدرت رسیدن خمینی شروع شد. یعنی به محض ربودن انقلاب و چنگ انداختن آخوندها به قدرت، سرکوب زنان با شعارهای یا روسری یا توسری و همچنین مقاومت زنان در مقابل این رژیم شروع شد و تا امروز ادامه دارد. وقتی که به عمق رفتار وحشیانه آخوندها علیه زنان نگاه میکنیم، معلوم میشه که این زنستیزی جانمایه و مبنای سیاست سرکوب تمام جامعه است. از نظر ما پاسخ مشترک تمام این تعارضات آزادی است و برابری. نه فقط برابری و نه فقط آزادی، بلکه آزادی و برابری. این پاسخ در امر رهایی زنانه. به همین دلیل همیشه تاکید کردم که زن نه فقط رها کننده خودش، که رها کننده جامعه هم هست. این رسالتیه که بر دوش ماست و برای انجام اون مصمم هستیم. تاریخچه مبارزه این 4 دهه علیه استبداد دینی با پیشتازی زنان مجاهد ممتاز شده. شما در این روزها نمایشگاهی رو مشاهده کردید که برهه‌هایی از تاریخ مقاومت مردم ایران در این
40 سال رو نشون میده. نمایشگاه یادآوری میکنه که زنان این مقاومت از چه مسیر خونباری عبور کردند. شما تصویر قفس‌هایی رو دیدین که محل نگهداری زندانیان بود. برخی از کسانی که مدت‌های مدید تو اون قفس‌ها اسیر بودند حالا اینجا در کنار شما نشستن. شما تصویرهایی از شکنجهگاه واحد مسکونی رو دیدین که محل آزاررسانی سادیستی 24 ساعته به زندانیان زن بوده. شما کسانی رو میبینید که از بازماندگان قتل عام سال 67 هستند و در همین جمع زنانی رو میبینید که از اون شرایط هولناک عبور کردند و سرفرازانه به وظایف مبارزاتی خود مشغولند. درباره نبرد این زنان در شکنجهگاه آخوندها و درباره برخی از 10,000 زنی که در این 40 سال شکنجه یا اعدام شدند، از فاطمه مصباح 13 ساله تا مادر زاکری که 70 سال سن داشت و اون رو اعدامش کردند، کتاب‌های متعددی نوشته شده. با این حال داستان این مقاومت‌ها هنوز به یقین داستان ناگفته‌ایه. از تحمل شکنجه‌های شدید، مقاومت در برابر رفتار حیوانی بازجوها و پاسداران، مبارزه برای حفظ جمع و روحیه جمعی و رزمنده در بندهای زندان و همچنین تکاپو برای وصل شدن به سازمان مجاهدین تا تلاش برای ایجاد هسته‌های جدید مقاومت، همه حماسه های پایداری این زنانه. شایستگی این زنان همچنین در میدان نبرد آزادی بخش هم خودش رو نشون داده. سختی ها و بغرنجی های حضور زنان در صفوف یک ارتش برای جنگ با دشمن فصل جداگانه‌ایه. از اینکه چطور واحدهای رزمنده خودشون رو شکل بدن، چطور آموزش ببینن و چطور فرماندهی کنن. از اینکه چطور در 14 سال پایداری در اشرف و لیبرتی با همه موانع بجنگند و از مقاومت دست نکشند. حالا شما در اینجا 1000 زن پیشتاز رو میبینید. 1000 زنی که از شهرهای مختلف ایران اومدن یا از دانشگاه‌های کشورهای اروپا، آمریکا یا ایران و از شغل و خانواده‌های خود چشم پوشیدن و برای آزادی مردم و میهنشون به مجاهدین پیوستند. شما در اینجا 3 نسل از زنان رو در کنار هم میبینید. در واقع بالاترین نهاد رهبری کننده این جنبش تماماً از زنان مجاهد تشکیل شده. این دستاورد ثمره طی کردن مسیریه که مجاهدین از آغاز تحت رهبری مسعود با اعتقاد به آزادی و برابری طی کردند. خوب اشاره کنم که 2 ماه بعد از روی کار اومدن خمینی، مجاهدین در بیانیه‌ای انتظارات مرحله خودشون رو در 15 ماده از نظام جدید اعلام کردند. در ماده 6 این بیانیه تأمین کامل حقوق سیاسی و اجتماعی زنان خواسته شده بود و مشخصاً بر تأمین دستمزد مساوی در برابر کار مساوی برای زنان کارگر تاکید شده بود. چند ماه بعد وقتی که مسعود در انتخابات ریاست جمهوری کاندید شد، یک برنامه 10 ماده‌ای ارائه کرد که با تشکیل شوراها برای مشارکت مردم در اداره کشور شروع شد و 7مین ماده اون برابری زن و مرد بود. مواد دیگه مثل
حقوق ملیت‌ها، آزادی کامل احزاب و عقاید و مطبوعات و مساوات میان شیعه و سنی هم در این برنامه بود که با استقبال و حمایت وسیع زنان، جوانان، ملیت‌ها، پیروان مذاهب گوناگون و تقریباً تمام گروه‌ها مواجه شد، به طوری که خمینی وحشت زده شد و در یک تصمیم بسیار رسوا برخلاف قول خودش مسعود رو از کاندیداتوری حذف کرد. در چنین کشاکشی بود که نسلی از دختران و زنان جوان روز به روز به آگاهی مبارزاتی تازه‌ای دست یافتند و وسیعاً در مبارزه ضد ارتجاعی و نبرد برای آزادی و برابری شرکت کردند. از فرازهای مهم این مبارزه درخشش دختران جوانی است که با وجود سن پایین بیشترین مقاومت‌ها رو در برابر پاسداران و شکنجهگران داشتند. در بین اونها قهرمانانی مانند همیرا اشراق، زهرا ابراهیمیان، کبرا ابراهیمیان، ثریا ابوالفتحی و بسیاری دیگر از این قهرمانان رو میشه دید و مشاهده کرد که نامشون همواره در تاریخ مبارزات زنان باقی است. اونها با مسعود و با ایمان به راه و آرمان اون یعنی آزادی چشم به دنیای سیاست و مبارزه گشودند و هر کدوم پیشتازان این راه شدند. و دخترانی که امروز در کانون‌های شورشی به مبارزه مشغولند امتداد همون مسیرند. بنابراین وقتی از اعضای شورای مرکزی مجاهدین صحبت می‌کنیم، این زنان اولا از زندان‌ها و از میدان‌های نبرد راه خودشون رو باز کردند. ثانیاً از مبارزه با دو ایدئولوژی سهمگین راه خود رو گشودند، یکی علیه جنسیتگرایی، دیگری علیه فردیتگرایی منفی. به عمد کلمه منفی رو به کار میبرم تا مرز این ایدئولوژی اسیر کننده از فردیت کمال یابنده انسان روشن باشه. این زنان مسئولیت سنگینی رو پذیرفتند. انتخاب کردند که در شکست و پیروزی در همه تلاطم‌ها و بالاپایینی‌ها تعهدشون رو رها نکنند. ضرورتی که مسئولیت پذیری و رهبری رو بر دوش زنان میذاره امر رهایی جامعه است. این مسئولیت ماست. ما باید به اساسی ترین رنج‌ها و چالش‌هایی که در جوامعمون هست پاسخ بدیم. اگر جنبش ما عمیقاً نافی بهره‌کشی و همه کارکردهای سیاسی و اجتماعی و فکری و فرهنگی اون نبود، زنان نمیتونستن در این مواضع استوار این چنین حضوری داشته باشند و این چنین پایدار باشند بر این مواضعشون. پیشرفت زنان در جنبش مقاومت قبل از هر چیز مرهون یک نبرد مستمر با اندیشه‌های ارتجاعی و استثماریه. در اندیشه انسان درجه دو بودن زن و ناتوانی که به زن نسبت میدن تفکر غالبه و قدمت اون به اندازه تاریخ بشره. اما زنان این مقاومت با این اندیشه جنگیدند و این مبارزه و نبردی است که ادامه دارد. این زنان هرچه آثار اندیشه فردیت فروبرنده رو بیشتر پس میزنند و هرچه مناسبات اونها با هم یگانه تر میشه، به مدار جدیدی از توانمندی و مسئولیت پذیری میرسند و
راه پیشرفتشون رو این چنین هموار میکنند. یعنی مسیر حرکت فرد از یک زندگی ایزوله و در لاک خود به زندگی اجتماعی که محصول تکامل انسانه، اون هم در بالاترین سطح و مناسبات و روابط که البته مستلزم یک نبرد مستمره. در همین مسیره که زنان میتونن و باید نقش پیشتاز داشته باشند و از همین جاست که زنان ایران امروز پاسخ سرنگونی استبداد دینی هستند و فردا صلح و سازندگی رو به ارمغان می آورند. خوشبختانه امروز پیام رهایی بخش مجاهدین و مشخصاً امر برابری با اقبال دختران و پسران جوان در شهرهای ایران روبرو شده. کانون‌های شورشی که در 2 سال اخیر گسترش چشمگیری پیدا کردند، عمیقاً تحت تاثیر الگویی هستند که زنان این مقاومت ایجاد کردند. جوانی از خرم‌آباد نوشته که جوانه‌ای از درخت تنومند مجاهدینم، زنده هستم و می جنگم، من مجاهدم پس هستم. و این هم جملاتی از نامه مینا، یک عضو کانون شورشی. من شکوفایی گلهای امیدم را در رویاها میبینم و ندایی که به من میگوید گرچه شب تاریک است، دل قوی دار سحر نزدیک است. دل من در دل شب خواب پروانه شدن میبیند. چه زیبا! دل قوی دار سحر نزدیک است، دل من در دل شب خواب پروانه شدن می‌بیند. این دختران و پسران آگاه و شجاع از 4 دهه فداکاری و پایداری مجاهدین الهام گرفته و می‌گیرند. برای اونها اعتقاد و پایبندی مجاهدین به آزادی و برابری الگوی زنده و بسیار سمت دهنده‌ای در مبارزه علیه استبداد دینی حاکمه. میخوام در همین جا به زندانیان سیاسی در ایران بگویم که به خصوص به خواهران مبارز و مجاهدم که در زندانهای خامنه‌ای در شهرهای مختلف ایستادگی میکنند، میخوام به همه اونها درود بفرستم. بله، درود میفرستم و درود میفرستیم به همه آن زندانیان. اونها علاوه بر مخالفت با دیکتاتوری، جرم نابخشودنیشون اینه که زنان به پا خواستن، زن بودن و تسلیم نشدن، زن بودن و در میدان مبارزه بودن، زن بودن و به جای به خود فکر کردن به رهایی مردم اسیر فکر کردن، چیزیه که آخوندها رو به مرز خفگی و جنون میرساند. و سرانجام اجازه بدهید خواهرانم در ایران به خصوص دختران آگاه رو که از وضع موجود و شرایط غیر قابل تحمل حاکم به سطوح اومدن خطاب قرار بدم. امروز
وضع فوق‌العاده‌ای در ایران حاکم است. رژیم راه پس و پیش ندارد. جامعه مثل آتش زیر خاکستر است. اقتصاد کشور در حال فلج شدگی کامل است. رژیم آخوندی شب و روز تقلا و تکاپو می کند، می کشد، غارت می کند تا زن ایرانی تسلیم شود. اما راه و رسمی که زنان و دختران آگاه و شورشی با الهام گرفتن از 1000 زن اشرفی و اشرف نشانها پیش رو دارند، یک مبارزه رها کننده و رهایی بخش است. الگویی است که در آن نگاه‌ها، استانداردها، ذهنیت‌ها و ارزش‌های ارتجاعی و استثماری جایی ندارد. الگوی زن به پا خواسته است که در آن زن تعیین کننده، اثرگذار و راهگشاست. سرنوشت سیاسی جامعه و کشور را سرنوشت خودش می‌داند. نجات ایران از دیکتاتوری و فقر و عقب ماندگی را مسئولیت خودش می‌داند. نجات میلیون میلیون کودک گرسنه و بیپناه را کار خودش می‌داند و نجات این همه زن تیره بخت که سرنوشتشون را با ننگ و عار آلوده کرده اند مسئولیت خودش می‌داند. و این چنین است که زن مبارز و شورشگر میدان مبارزه و نبرد برای رهایی را در می‌نوردد. و این چنین است که آرمان برابری را محقق می کند. قطعاً این آرمان پیروز می شود. قطعاً مردم ایران بر رژیم استبدادی حاکم بر ایران پیروز می شوند. او را سرنگون می کنند، از ایران جارو می کنند، رهایی زنان را رقم می زنند، ایران آزاد را برپا می کنند و نمونه بسیار پیشرفته‌ای از آزادی، آبادی و برابری می سازند برای مردم منطقه و برای کل دنیا. درود بر همه شما.